حالا خدمت بینندگان کانال تصور کنید روزها با فرزندانات راه بری بدون غذا، بدون پناهگاه و بدون هیچ ایده‌ای از امنیت. خب دارم ببینم زهرا چی کار داره انجام میده. دیشب اینجا با زهرا با هم دیگه دیشب اینجا موندیم. من رفتم داخل شهر اومدم. حالا برم ببینم زهرا داره چی کار میکنه. سلام. خوبی زهرا خانم؟ ممنون. شما خوبی؟ یا الله. خب چه خبر زهرا خانم؟ سلامتی، خبری نیست. پات چطوره؟ اول خیلی درد میکنه، تاول زده. زیر جاتی که بسته روش تاول زده؟ این قسمت زلاش ایرو زلاش تاول زده، جسم زده خیلی شدید درد میکنه. حالا میخوای چیکار کنی؟ جسم که نمیشه باز کنی چون میگه دکترت گفته حداقل باید 2 هفته. 2 هفته و بیادر لما چند روز بستری بیاد. بعد 2 هفته مگه دکتر نگفته باید عمل کنی؟ خب بالاخره باید یه جوری هزینه‌ش رو تامین کنی. من نیتم مثلا با جسم باز کنم. این کارم نیه، نیچم نیه. حالا تو جسم باز کنی که پات خوب نمیشه که. فردا چند روز وقت دیگه سنت بره بالاتر دیگه اصلا هیچ کاری نمیتونی انجام بدی، حتی نمیتونی باش راه بری. خیسنو با این پام هیچ که کارم نیه آقا برادر. تا حالا فعلا حالا کارو بذار کنار، پات مهمتره. من پسرامون گفت میخوام برن دنبال کارهای علی اصغر. دوباره منو فرستاد گفت برو ببین زهرا داره چیکار میکنه، یه مقدار وسیله هم برات آوردن. دست درنه. هاش. مرسی من نامسه اصلا. دیشب که همینجا پیشت بود درسته پسرامون؟ بله دیشب میره بید. آره گفت بهم، گفت دیشب همونجا توی مکانی فکر کنم قبرستون بود اونجا با زهرا با هم دیگه دیشب اونجا موندیم دیگه. قرار بود بره تو شهر برای کارای اون پسر بچه بود، گفتی پیداش کرده علی اصغر. رفت ببینه پلیس پدر مادرش رو پیدا کرده یا نه، یه مقدار هم وسیله براش بود و ببینه حالش چطوره. آراد آدرینا کو؟ آدرینا خطه نشونه. دوباره رفتن پیش مادر بزرگشون؟ زور اومد بردشون یا چی؟ نه خواندار بردشون گوه سن سخته. ها خوب کاری کرد. بسم در دوباره. طوری نیست، تو خوب کاری کردی. لااقل تو با این پات الان از خودت نمیتونی مراقبت کنی چه برسه به آراد و آدرینا. حالا فعلا تا پات خوب شه، تا پات بخواد خوب شه بذار همون پیش مادر بزرگشون بمونه تا بعدش ببین چیکار میکنی. نه میخوام جست پام آواز کنم، ایتونه اصلا هیچ که کارم نیه، جابم هم نیه. فعلا تو نیاز به کار نداری. حالا درست اوضاع زندگی رو برانی و هم برای خورد و خوراک بچه ها هم برای خرج خودت نیاز به پول داری، ولی خب با این پا هم که نمیتونه بری کار کنی. تو میخوای خب پاتا باز کنی تو اون وقت یه آن باید خودت تعلیل کنی به خاطر اینکه میخوای بری 2 روز کار کنی. حالا بذار بعدن که پات خوب شد کار کنی. نه ایتونه هیچ که کارم نیه، جابم هم نیه. زاوش تو این چند وقتا رو چجوری سپری میکردی؟ مگه تو این قارا و کلبه زندگی نمیکردی؟ حالا این چند وقتا همین جور زندگی کن تا ببینیم چه اتفاقی میفته. خدا را دیدی وقتی یه نفر پیدا شد کمک کرد تونستی یه کلبه بسازی، هم خودت هم برای بچه‌هات. به نظر من بازش نکن، اشتباه میکنی. نه میدونم خیلی سخته، خیلی سخته، اذیت هم میشی، پات هم ممکنه زخم شه، تاول بزنه، ولی خود چاره نیست. حالا این پماد که داری میزنی روش مطمئنی؟ ها دوش دکتر دام، دوش دکتری من پالش دارم. خب که بزوش خب اینوش بیرونه بالاش و قسمت داخل چخه نی چشنی ترا این کلو
خب حالا برنامه چی؟ الان میخوای چیکار کنی زهرا خانم؟ میخوام برم منم یه جایی چی به جیب میاره یه دو جایی چی بچینم. خب حالا گیاه رفتی چینی بعد میخوای چیکارشون کنی؟ من بفروشم چی منم یه وقتی دستم میاره با جت با من باز کنم هیچ کسی کارم نیه. اگه کسی بخواد بهت کار بده با همین پام بهت کار میده. نیه نوعی علیلی اینی نه کارم علیل میگه آدم علیل نباید کار کن. خیلی ها هستن دستشون پاشون از دست دادن ولی کارم میکنن. این نیه نه موقع زنی نیه نه شب مرد بیر باشه. حالا تو که این همه زندگی تو همینجوری گذروندی یکی دو روز هم بگذار و این چند وقت هم بگذارم شاید پاد بهتر شه بعد جتشو باز کن راحت. دکتر تان چی گفته عمل داره باید حتما عمل انجام بدی. عمل انجام ندی هیچ علیل میشی. وقت نمیتونی از خودت نگهداری کنی نه از بچه‌هات نه هیچ کار دیگه. نه خواهش میکنم. دست دار من نهار خوردم. آتیش من خاموشو بیاد میزم زم کردم حالا فکر کنم که هوا دیگه مثل زمستون سرد نیست ولی خب روشنایی خوبه بالاخره هم برای اینکه چیزی نیاد اذیتتون کنه همین حیوانات وحشی به ترسن اینا آتیش خوبه کلا. خب حالا که دیگه غذا تا خوردی زهرا خانم وسیله‌ها تا جمع کن تا بریم. اینجا هم دیگه نمیشه موند. اینجا هم این مسئول قبرستون راست میگه نمیشه اینجا موند اصلا اینجا نه اصلا شبم اینجا پیش این مرده ها و قبرستون اینا خوب نیست بخوای اینجا بخوابی. حالا دیگه دیشب همینجا موندی اشکال نداره دیگه بیشتر از این موندن سلاح نیست. یکی کیسه لام با خون میارم. پاد درد که نه باید جت باز کنی باید بلی جتش بمونه تا پاد کامل خوب و بعد و عملی هم که دکتر گفتن انجام بده. زحمتی داشته باید داده خون بریم؟ باید من اذیت چردم نه خواهش کنم انجام وظیفه. خیر علف بچینی زهرا؟ بایتری بای پاد؟ خب من این نمت چقدی برم حالا بیا تو یه گونی علف هم که بچین نهایتش بهتری دوتا قلم بسونی 3 صابونه.
اگه صاحب زمین بیا واسه چی کنی؟ سکه الان او گله کی بوده نه؟ امکان داره گله همین صاحب زمین بود بعد بیایی دعوت کنه با این پا واسه چی کنی؟ با فرار هم نیتری کنی. لاغلی وسیلیت تا پشتت داره. ولی از ابزا قشنگه. خب زمینش مال مردمه. زمین ایرو. پس زمین ایرو دونی چقدر گرونه؟ خب تو نیتر یه کفشی کنیم او پاد؟ نه کف نیرم پام خیلی برم شده. زمانی بسید جنم درارم ما دست در نگاه آقا ما ترسون کمای چه دی مقدار بچینه اتره یک کمشون به هم باش من کمای تیدم تا بسید جده آره میرم اوه پام آی حالا خبرتشون داخل چه کیسه داری چه داری؟ ها یه چه میتول بله یه گونی دارم خب کنم پگونید یه چه مگرم مثلا این منم مزارگاه خب گونی کیسه خب لفله که منش من این نوع میتول به نوع این جندم چی قاطیشه نه سعی جهنم جلو نچینی گناه دار سعی تو بدون که جهنم باشون چیندن و سزاوار نیست من آخر صاحب زمین هم گناه دار هرچند دونم آخرش یا با همون دعوای کنه وسی الافله چی خره الافله؟ اینو که دام دارن؟ دام دارن خوش بی زحمتی الان ایشوی کنم طور نمو دام دار یه چند تا سراغ دارم ادو هم اینیستونو ادو هم جیاستونو یا اله باقونو بسته بندی کنم تو نیجی حالا بسته بندی که باید الافله با همه گونه یه دستان دام دار سراغ دارن من مسیرم اتفاقا لب زاده چی سوار ماشینه بون برم من مسیر هست اول برای مکانی اساسی بجوری نه خیلی مکانی جورم بعد خون را الافله داخل شهر بفروشم سید و یه مقدار وسیله سون میاست یا پیشونه یارم سید پیل بهتره پیل بیشتر نیاست خواسته دو باست چیزی آرادینو بسون خب پیلی الافل تا فعلا خورده خوراک واجب تر حالا تا بعد که پیلی گیرد بیا بتری یه لباس بسونیسش نه بچه را لباسی خواهی حالا لباس دونو میخوان خواهیگون با این پیل نی بود لباس بسون با پیلی الافل یه الافل نهایت مثلا یه 2 تا قلم خوراکی بتره بسونیسی صبحونت چون وقت قیمتی بون قیمت نارون وقت میکنه اشه پام در میشه خیلی خوب سکو چقدر چقدر گوسفند بوز گوسفند همون هم میگه او خانوالی که با همین گوسفند بوزلن
انگار گونی و پشتشون همون هم فکر کنم علف چیندونه. خدا کنه اینه صاحب زمین نبود. آقای پراتور سه چف جوزک کن بگم پر آراد آد اینا بیاره بگو طوری نه. آخر را بلوسی بچه چقدر چیندی؟ چین دویم مقدار نه یه گونی رو بیان که لاغر آم بتر برو بفروشون چون زیر یه گونی فانا نیخرنم حداقل باید یه گونی بون. نه خیلی چینده مهلا لک فکر کنم صاحب زمین ما. خب بعد گفتم صاحب زمین اگر بیا یا با همون دعوای کنه. حالا چی کنیم؟ سلام سلام. حالا خوبی؟ نه چه خوبی دام من میزنی سیچه بابا من میزنی سیچه ولیش که یه بنده خدا پاشش کسه پاشش کسه پاشش کسه حالا پاشش کسه اومده مقدار علف بچینه بره بفروش لاغر یا چی بسونه بخوره باش علای ره علافش پرت نکن بنده خدایتون زحمت کشی خم علای برم شو خم علای برم شو خم علای برم شو خم علای برم شو صاحب کو خم علای برم شو جانی میریزی میایدی دیدی تو به مثلا شدنی خم سال نجدم قشنگ یارو پام دردی که ولش که خم علای برم شو بیا آیه وسیلهش خم برم شو پام دردی که باشه میاد درد اومایی این خاطر چه پاکینه اچه کفتم تمیرم خب باشه دست دارم حالا بته علافش بوره این دفعه زرازی بود زم شو تا بره اصلا معلوم نیست صاحب زمینه هم بو یا نه به نظر صاحب زمینه ها شادم نبود تو نیزی زم شو تا بره اما گفت من صاحب زمین بیاد دعوای کنه دونسته باشه علی را خب جس پات واس کنی خیلی چی کنی یالا جس پات هم واسن تازه به خاطر پات علافل داد گبوش همین علی پات سالم بی الان این علافل به تیسه خود میزه ده به خاطر پات دی واسه دفاع چی کنی خب تعلم زمین مردمی محکومی چه دفاعی داشت وقتی صاحب زمین رضایت ناشته بود و یه مقدار هم اورنه و همون جلود یه مقداری هست کاری چیزی خود نورسید انجام به یک کار تمیز کوری یک کاری که و دردش بخوره بهتر انجام به
İşte ağabey. صار بتمام بیام کمک شد تو علافه کنم میزینه اگه بره الافل با یه تاکسی هماهنگ کردم اون تاکسی کورنه تاکسی سفید کورنه زنگ ایزی اومد که باش الافل بر اهلا اسم اساس مزن کنم بره فبیدی دوم حتما هذا پیلش سنیم هی بود الافش الافی دیمش پیلش سنیم هی پیلش نس Tam asasada can kanımda onu dilotarın gayet uzan ve inisine. Yani diğer konsine. Dobra inkidi. Kaç asasada böyle. حالا پخدم Yani buram umuzada میشه پشتم. هفته یه بار با همین تاکسی که اون رو پیاده میکنه Başlıklarım baş ایگوی. خدا بشه گم همین تاکسی که همون رو پیاده میکنه Takslarını. Ne قطعش کم شون بر. تو حالا اینجا چه سنی اسمش سنه زارا کنگر چه خوبه سی خوراکی خوبه. نه یعنی همین تو خورن شو یا مثلا نه بابا پزی. ما بپزشون خب ای ای خار و ای چیزا چوشون نه چوشو کنه حالا خودشین من اما ای وسیله ده میارم چی سنم اپن خوینا بیل همین رو اصلا خب بیش همین رو حالا بعد که خواسم بره آخمونی بریم ببین حالا که خونه اذیت کنه اینا بی سیمش میشه چطور کردن خدا بالاخره اتفاقی که بس چاره نیست باید به خود مراقبت کنی تا پات اساسی خوبه بود با تا بازی کنی خوب نی بود دیگه اون باید این درد بکشی این درد همراه خود داشته بود ما حداقل یه طوری بود که مطمئنی که درستشون بی خب درستشون بی حالا فعلا یه 3-4 روز باره تحمل کن خب من نگو میری به حساب سرا بینی بخواه بخواه دقیقا برای بینیشون خود باره میری اذیت دیگه حالا انشالله خدا بزرگ وقتی یکی کمکی که ترسه لباس بسنیستش کلت به خدا تا الان باید به فکر سلامتی خود بود طوری با خود مراقبت کنیم که پات خوبه بود اولویت اول باید پات بود دارو بسونه بیاری ها دستگاه واسه این بانکیسی چیزیش کنم بان پیچی خب فانا تو معنی که دکتر که بعد که 2 هفته که جت پادی بعد باید عمل کنی خب وقتی عمل نکنی تو پات خوبی بود هر چقدر هم باند بزنی هر چقدر هم دارو بزنی ها حالا تا بخواد پیل دستت بیا خودت باید با خود مراقبت کنی اصلا بزحمتی نیاری
به اصلا بگه ساعت خارجشون تیزه. مثلا یه لحظه یکیش تسبس به پام. اینه ده ایسی نگه این حالتی ده این ریششون یا ریششون نمیبرن پزن بعدی خورن ها. هم مصر بیای داره. اسم فارسی سنو گفتی؟ کنجر. داخل کیسه چیزی دوریشی بخوری؟ خام اصل خود جواب نداد. حالا اگه خواهم برای من شهر علیفله بردم فروختم یه چی باخم میسون میارم سی شومد. ها معلومه مقدار بیشتر نتیند. طور نه اینه فکر کنم قیمتشون بالا بود. نه بالا نیست شاید کلی تا این مقدار تین بریتر طور نه بطاره نی چیندن شونه معلوم. نه مافیله میخواست با این سقو باید این آلیا دست یعنی چی مخصوصی دارن؟ سر آهنی داره یه دست چوبی داره اندازه از سای دستش بعد با پای زنی زیرش درار میشه تا برای یه جای من یه جای نمیدونم بخواستم شد حالا با همه ره الان داری رای کرو تو اساسا من مفروش کنم او وسیلی که توشه چپه تو اینو لب زاده نانه تای همون تاکسی که با شما این کردم بیا بعد با همون تاکسی بریم شد برمون یه جای کرایه میخوایی؟ کرایه شیدیم باید برمش متونه باید پیاده کنم یه جایی که با بوشو استراحت کنی چون دوباره نیبو ما یه تاکسی ده بگیرم بعد من با همین تاکسی رو هم داخل شهر او رو که علفل هم فراختم کرایه شیدم بقیش هم یارو میده من خود دنی بود دوباره بیستم تاکسی بگیرم نه منی خود ما تاکسی صحبت کردم یه 10 دقیقه دیگه یا بینندگان عزیز فعلا با شما خداحافظی میکنم تا من و زهرا وایسیم اینجا تاکسی بیاد و بعد سوار تاکسی بشیم و من برم داخل شهر زهرا رو یه جایی که بتونه شب اونجا استراحت کنه پیاده کنم بعد دوباره شب برگردم پیش زهرا.